سلام، به خانواده های سلطنتی خوش اومدین. در برنامه امروز میخوایم از زندگی رضا شاه پهلوی بهتون بگیم. ممنون که امروز هم ما رو انتخاب کردین و وقتتون رو به ما اختصاص دادین. و باز هم ممنون از اینکه با لایک، سابسکرایب و ارسال برای دوستاتون از ما حمایت میکنین. فراموش نکنید با فشردن اون زنگوله میتونید روزهای بعدی هم ما رو همراهی کنید. رضا پهلوی که به رضا شاه شهرت داشت، با عنوان رسمی اعلی حضرت همایونی شاهنشاه خطاب میشد. از سال 1304 تا 1320 خورشیدی پادشاه ایران بود. او که بنیانگذار دودمان پهلوی هست، پیشتر از سال 1300 تا 1302 وزیر جنگ و از سال 1302 تا 1304 نخست وزیر ایران بود. رضا شاه پهلوی در ابتدا تلاش ناکامی در جهت جمهوری کرد و سرانجام در سال 1304 پس از انحلال سلسله قاجار به پادشاهی رسید. او متولد 24 اسفند 1256 در آلاشت سوادکوه مازندران در ایران بود. نام همسرانش مریم سوادکوهی، تاج الملوک آیرملو، توران امیر سلیمانی و عصمت دولت شاهی بود و همچنین دارای تعداد زیادی از فرزندان به نامهای همدم السلطنه، شمس، اشرف، محمد رضا، علی رضا، غلام رضا، عبدالرضا، احمد رضا، محمود رضا، فاطمه و حمید رضا بود. اسم مادرش نوشافرین آیرملو و اسم پدرش عباس علی داداش بیگ بود. او دوران خردسالیش رو در فقر گذروند و از 16 سالگی به نظام پیوست و مدارج ترقی رو طی کرد. در 25 دی ماه 1299 از سوی ژنرال انگلیسی به عنوان فرمانده قوای قزاق منصوب شد و 2 ماه بعد از اون در کودتای 3 اسفند 1299 نیروهای قزاق به فرماندهی رضاخان تهران را اشغال کردند. رضاخان ابتدا در مقام وزیر جنگ بسیاری از ناآرامی‌ها و راهزنی‌ها را از بین برد. در 3 آبان 1302 رضاخان با فرمان احمدشاه قاجار به منصب نخست وزیری رسید. اگرچه رضاخان با کودتا در عرصه سیاست ایران رخ نمود، اما جهش او در قدرت تا جایگاه پادشاهی مدیون پشتکار و اراده‌اش در نظم دادن در سمت وزارت جنگ و نخست وزیری بود. ایران در دوره پادشاهی رضا شاه شاهد ایجاد نظمی نوین بود. او نهادهای مدرن رو در ایران پایه‌گذاری یا تقویت کرد که از مهمترین اونها تأسیس ارتش نوین، دانشگاه تهران و ساخت راه آهن جنوب به شمال بود. همزمان او در جهت استقرار و تضمین قدرت مطلق خودش قانون اساسی مشروطه را زیر پا گذاشت و مطبوعات و احزاب مستقل را سرکوب کرد و مسئولیت پارلمانی نمایندگان را گرفت. به این ترتیب مجلس شورای ملی به نهادی مطیع و تشریفاتی در برابر اراده شاه تبدیل شد. در این راه حزب تجدد در بدو امر از رضا شاه پشتیبانی کرد. اما اول جای خودش رو به حزب ایران نو و سپس حزب ترقی داد. ولی همین حزب ترقی هم به زودی به گمان اینکه اندیشه‌های خطرناک جمهوری خواهانه داره برچیده شد. رضا شاه همچنین با به دست آوردن قدرت بلا منازع اصلاحات اجتماعی رو آغاز کرد که هرچند قاعده‌مند نبود ولی بیانگر این نکته بود که او خواهان ایرانی بود که از یک سو رها از نفوذ روحانیون مذهبی، دسیسه‌های بیگانگان، شورش عشایر و اختلافات قومی و از سوی دیگه دارای مؤسسات آموزشی به سبک اروپا، زنان متجدد و شاغل، ساختار اقتصادی نوین با کارخانه‌های دولتی، شبکه‌های ارتباطی، بانک‌های سرمایه‌گذار و فروشگاه‌های زنجیره‌ای باشه. او برای رسیدن به هدفش دست به مذهب زدایی، برانداختن قبیله‌گرایی، گسترش ملی‌گرایی، توسعه آموزشی و سرمایه‌داری دولتی زد.
مدافعان رضاشاه او را پدر ایران نوین می‌دونند و پادشاهی وی از سوی حامیانش دیکتاتوری منور نامیده میشد که آرمان‌های جنبش منورالفکری در ایران را پی گرفت. اما به تدریج منورالفکران حامی خودشون نظیر محمد علی فروغی، علی اکبر داور و عبدالحسین تیمورتاش را از قدرت حذف کرد و نوعی استبداد فردی در حکومت او در پیش گرفته شد. از سوی دیگه مخالفان رضاشاه او را مسئول بر باد رفتن مشروطیت در ایران می‌دونند و معتقدند اگرچه پهلوی یکم تونست نظام حکمرانی به ظاهر مدرن رو تأسیس کنه، اما دموکراسی، مجلس، انتخابات و آزادی رو در ایران نابود کرد. سرانجام با وقوع جنگ جهانی دوم با وجود اعلام بی‌طرفی در سال 1320 متفقین ایران رو اشغال کردند. سپس با التیماتوم بریتانیا او مجبور به استعفا، ترک ایران و واگذاری پادشاهی به ولیعهدش شد. سرانجام 3 سال بعد در جوهانسبورگ آفریقای جنوبی درگذشت. رضاشاه در طول زندگی خودش و حتی پس از اون به دلایل گوناگونی به القاب مختلفی معرفی میشد. در جوانی به نام ناحیه‌ای که از اون برخاسته بود رضا سوادکوهی نامیده میشد. با ورود به نظامیگری به مناسبت استفاده از مسلسل ماکسیم به رضا ماکسیم و بعدها به رضاخان و بعد از اون هم با یاد درجه نظامیش به رضا میرپنج شناخته میشد. پس از کودتای 3 اسفند 1299 و به دست گرفتن وزارت جنگ و فرماندهی کل قوا او رو به سردار سپه میخوندن. بعد از رسیدن به پادشاهی و گزیدن نام خانوادگی پهلوی به رضاشاه پهلوی معرفی شد. رضاشاه برای نخستین بار استفاده از نام خانوادگی را اجباری کرد. در سال 1328 با تصویب مجلس شورای ملی به او لقب رضاشاه کبیر دادند و او همچنان به نام رضاخان امیرپنجه مازندرانی هم شناخته میشد. عصر رضاشاه آغاز نظم نوینی بود. او در دوره پادشاهی خودش به طور کلی اهدافی رو دنبال کرد که در دوره وزارت شروعش کرده بود. ایجاد ارتش و پلیس مدرن برای تأمین امنیت داخلی، تحمیل اراده خود بر مخالفان، ایجاد سیستم ارتباطی نوین، توسعه صنعتی و از بین بردن نفوذ خارجی‌ها در امور داخلی ایران. با آغاز سلطنت رضاشاه، فروغی از کفالت نخست وزیری استفاده داد و شاه که به او اعتماد کامل داشت تا تشکیل مجلس ششم به ریاست وزرا منصوبش کرد. رضاشاه در نیمه اول سلطنت خودش از یاری سیاستمداران کاردانی برخوردار بود که البته بیشتر اونها به مرور زمان از صحنه قدرت حذف شدند. رضاشاه در نهایت در 4 مرداد 1323 زمانی که 67 سال سن داشت در آفریقای جنوبی درگذشت. ممنون که تا پایان برنامه همراه ما بودید. امیدوارم لذت کافی رو برده باشین. نظرتون رو بنویسین، لایک کنید، سابسکرایب کنید و برای دوستاتون هم بفرستین. اون زنگوله رو هم فشار بدین تا روزهای بعدی هم بتونید بهمون سر بزنید. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.